تیتر اول امشب: دلار آمریکا در آستانه 30,000 تومانی شدن. التهاب بازار و سقوط آزاد ریال تا کجا ادامه خواهد داشت؟ هشدار دولت ایران به کسانی که ماسک نمیزنند. حسن روحانی گفته از سیستم مانیتور و دوربین برای شناسایی متخلفان استفاده خواهد شد. و پیوستن زیاد سبب بازیکن اسرائیلی به باشگاه النصر امارات. چالشی جدید برای فوتبال ایران. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. قیمت دلار آمریکا به نزدیک 30,000 تومان رسیده. روند سقوط آزاد ریال شدت گرفته. آیا ایران در آستانه شروع یک ابرتورمه؟ آیا چشم‌اندازی برای بازگشت آرامش به بازار وجود داره؟ و معنی افزایش روزانه نرخ ارز برای مردم و کسب و کارها چیه؟ این سوال‌ها رو امروز در طول برنامه از مهمانان کارشناسانمون میپرسیم. اول بریم به تهران. نوید جمشیدی، خبرنگار اقتصادی از این شهر با ماست. آقای جمشیدی، اول یک تصویری به ما بدید از وضعیت بازار در ایران. الان چقدر التهاب وجود داره؟ آیا صرافی‌ها فعال هستند؟ مردم ارز می‌خرن؟ چه اتفاقی داره میفته؟ با درود. همونجوری که اشاره داشتین، بازار در ایران به شدت ملتهب است، به خصوص امروز با این رشد شدیدی که بوده در ادامه رشدی که در حدود 2 هفته اخیر داشتیم. طبیعتاً اکثر صرافی‌ها خرید و فروش ندارن، تعداد محدودی هستن که به قول خودشون مجوزدار هستن و جو امنیتی بزرگی هم در راستای خرید و فروش حاکم هست. مردم هم بسیار نگران هستن از اوضاع احوال و جو بازار ساعت به ساعت در روزی که پشت سر گذاشتیم ملتهب بوده. ممنونم از شما. نوید جمشیدی، روزنامه‌نگار اقتصادی از تهران با ما. با ادامه سقوط آزاد پول ملی ایران در برابر ارزهای خارجی، همین حالا دلار به نزدیک 30,000 تومان رسیده. درست 42 سال پیش در چنین روزهایی و در اوج انقلاب هر دلار آمریکا 10 تومان بود، اما بعد از دهه 60 دلار به 100 و 120 تومان هم رسید. در طول دوران ریاست جمهوری رفسنجانی به 470 و بالاخره در دوران خاتمی و احمدی نژاد به 1000 تومان رسید تا اینکه در سال 95 به 3700 تومان صعود کرد. همونطور که در این نمودار هم می‌بینید، سقوط ارزش پول ملی در برابر ارزهای خارجی تأثیر زیادی روی وضعیت معیشتی کارمندان و کارگرانی داره که به ریال حقوق میگیرن و افزایش حقوق چندانی هم ندارن. برای اونها هم اجاره خونه بیشتر شده و هم مواد غذایی کمتری میتونن بخرن و برای خیلی ها این به معنی نزدیک شدن یا حتی عبور از خط فقره. نمیتونیم مرغ بخریم، نمیتونیم گوشت بخریم، نمیتونیم برنج بخریم، برای خونه هم چیزی نمیتونیم بخریم. این نمودار سقوط ارزش پول ملی از ابتدای سال تا همین الانه. اگر این روند همینجوری ادامه پیدا کنه باید منتظر یک بحران شدید اقتصادی باشیم. حسن روحانی اما میگه حکومت انتخاب دیگری نداره جز این که به همین سیاست 42 سالش ادامه بده. یا رنج و تلخی کوتاه مدت یا تلخی دائمی برای کشور، یک کدام باید انتخاب کنیم. بحران شدید اقتصادی البته به طبقات فقیر فشار بیشتری میاره و میتونه به اعتراضات هم دامن بزنه. نماینده مریوان در مجلس هم از الان گفته اگر اینطوری پیش بره تا چند ماه دیگه مردم نون خشکم برای خوردن نخواهند داشت. حسن منصور، اقتصاددان از بورنموث در بریتانیا با ماست. آقای منصور، به باور شما اونطور که آقای روحانی میگه آیا چاره‌ای وجود نداره یا راه حل‌هایی جلوی پای دولت ایران هست؟ عرض سلام قربان. ببینید، من منظور آقای روحانی رو نفهمیدم که رنج کوتاه مدت یا رنج دراز مدت. اگر 42 سال کوتاه مدت تلقی میشه، من نمیدونم دراز مدت چیست. از سیاست ارزی پولی اقتصادی جمهوری اسلامی ایران بر مدار نادرست تدوین شده. نحوه اداره پول بانک مرکزی زیر نظر دولت از پایه نادرسته، علی‌رغم این که ما میدونیم در بانک مرکزی ایران مغزهای بسیار پخته‌ای وجود دارن و این کارو بلدن، ولی در چارچوب این سیاست گذاری که انجام میگیره کاری از اونا ساخته نیست. در نتیجه این فوران نقدینگی که با انگیزه های نوعی دیگری انجام میگیره، این خواه و ناخواه ریال رو به ورشکستگی میکشونه. چارچوبی که این نظام پولی در اون انجام میده انزوای بین‌المللی است. در انزوای بین
بین‌المللی درآمد ایران کم میشه، تجارت ایران کم میشه. یعنی تجارت ایران در این 6 ماه گذشته برابر نصف تجارت سال پیشش بود. علی‌رغم اینکه نصف شده واردات، هنوز کمبود وجود داشته و یعنی کمبود ارزی وجود داشته. به این ترتیب اگر با همین روال پیش بریم، برای پایان سال باید حدود 7 8 9 10 میلیارد دلار کسری داشته باشیم، در حالی که ارزیابی بانک صندوق بین‌المللی پول است که ایران 20 میلیارد دلار کسری خواهد داشت. تا چارچوب سیاستگذاری دگرگون نشود این وضعیت ادامه داره. در نتیجه تقصیر این رو سر این و اون نمی شود گذاشت. سیاستگذاری کشور بر مبانی نادرست استواره. ممنونم از شما. حسن منصور، اقتصاددان از بورنموث در بریتانیا با ما. تصاویر زنده داریم از فلوریدای آمریکا. به نظر میاد در تصویر کمپ‌هایی گذاشتن برای آزمایش کرونا برای شهروندان این ایالت. این در حالیه که دیروز فرماندار فلوریدا ران دسنتس گفته بود که تمامی موارد محدودیت در این ایالت برداشته خواهد شد و بارها و رستوران‌ها خواهند تونست دوباره به فعالیت‌های عادیشون ادامه بدن، در حالی که فلوریدا یکی از بدترین آمار مرگ و میر رو در آمریکا داره. فقط همین امروز نزدیک 100 نفر در این ایالت جانشون رو به خاطر کرونا از دست دادن. دیروز هم 120 نفر جانشون رو در این ایالت از دست دادن. حسن روحانی رئیس جمهوری ایران امروز گفته برای شناسایی و مجازات افرادی که در خیابان ماسک نمیزنن برنامه ویژه‌ای طراحی شده و برای اجراش هم به اندازه کافی ابزار و وسایل وجود داره. رئیس جمهوری ایران در مورد عزاداری‌های ماه صفر هم گفته در خونه برگزار بشه و از راهپیمایی‌های نمادین هم امسال خبری نیست. همزمان سخنگوی وزارت بهداشت از مرگ 172 نفر در 24 ساعت گذشته خبر داده. در جهان هم تعداد قربانیان داره به 1 میلیون نفر نزدیک میشه. در آمریکا هم تست واکسن کرونا جانسون اند جانسون بر روی 800 نفر نتایج خیلی خوبی داشته و در مواردی باعث تولید پادتن‌های بسیار قوی در بدن این افراد شده. اما در کنار نگرانی از کرونا، حالا بحث آنفولانزا و واکسنش هم جدی شده. بسیاری از کشورها از جمله ایران در حال توزیع واکسن آنفولانزا در میان مردمن که البته کم حاشیه هم نبوده. ماهان غفاری، محقق همه‌گیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد از همین شهر با ماست. آقای غفاری، اول میخوام در مورد همین داستان آنفولانزا ازتون بپرسم. اوایل کرونا اگر یادتون باشه خیلی ها میگفتن که از آنفولانزا باید بیشتر ترسید، کرونا به اندازه یا آنفولانزا مرگ و میر به همراه نداره. همین الان اگر آمار رو نگاه کنیم نزدیک 1 میلیون نفر در دنیا مردن که چیزی حدود 2 برابر آنفولانزا هست به طور متوسط در سال. این بحثی که الان واکسن آنفولانزا میخوان بزنن چه کمکی میکنه؟ آیا میشه این رو در جاهای مختلف به شکلی ترجمه کرد که اگر واکسن آنفولانزا کسی بزنه شانس کرونا گرفتنش هم کمتره؟ دقیقاً همونطور که اشاره کردیم ما داریم به مرز 1 میلیون نفر فوتی رسمی کرونا میرسیم. البته باید بگم دانشمندان از همون تحقیقاتی که در اواسط فوریه و مارس انجام دادن ما میدونیم کشندگی کرونا به طور متوسط 10 برابر کشندگی آنفولانزای فصلی است و همونطور که گفتین در دنیا مشخصاً بین 300 تا 600 هزار نفر افراد از بیماری‌های تنفسی که مرتبط هست به آنفولانزا و من جمله خود آنفولانزا فوت میکنن، ولی ما تقریبا 9 ماه از سال 2020 گذشته و 1 میلیون نفر، یعنی نزدیک 2 تا 3 برابر از آمار متوسط سالانه آنفولانزا فوتی داشتیم که این خبر برای همه باید نگران کننده باشه. برگردیم به سال دومتون، اینکه توامان شدن این دو در نیمکره شمالی در فصل پاییز بله بسیار نگران کننده هست. تنها امیدی که میشه داشت از واکسیناسیون آنفولانزا این هستش که جمعیت‌های هدف مشخصا برای آنفولانزا سنین کم، افراد خردسال و افرادی که سنین خیلی بالایی دارن و بیماری تنفسی دارن، اگر ما این دو گروه رو بتونیم حالا در ایران و کشورهای دیگه واکسیناسیون انجام بدیم طوری که منجر نشن اینها فلو داشته باشن به بیمارستان، چون ما می‌دونیم هر سال آنفولانزای فصلی وجود داره، حداقل با واکسیناسیون جلوی ورود اون افراد رو به بیمارستان بگیریم، مجبوریم حداقل با کرونا فقط سر دست بشکنیم و دست پنجه نرم کنیم به نوعی. ولی همون وضعیت کرونا در ایران هم همونطور که گفتید بسیار وخیم، شیب رو به افزایشه و به نظر میاد اگر چاره‌ای فوراً برای کنترل شیوع من جمله مشخصا ناچارن شاید لاکداون به وضعیتی که مشاغل متاسفانه شاید مجبور شه برای مدتی بسته بشه تا این شیب کاهش پیدا نکنه، افق روشنی برای وضعیت ایران وجود نداره. در کشورهای اروپایی هم همونطور که میدونید شیب جدید در حال شکل گیریه و اونها هم دست به
کار دارن میشن برای اینکه تدابیر جدی رو بگیرن برای اینکه شیب شیوع رو کنترل بکنن. آقای غفاری اگر خیلی کوتاه بفرمایید چقدر میشه امیدوار بود به این واکسن جانسون اند جانسون؟ بله، واکسن فاز 1 و 2 رو گذرانده. تقریبا 99% افراد که واکسینه شدن ایمنی درشون ایجاد شده. خیلی خبر خوبیه، ولی فاز 3 نیومده. فاز 3 هم میدونید چند ماه طول میکشه. باید منتظر باشیم ببینیم که چقدر موثر هست در افرادی که بیمار میشن با کرونا و واکسینه شدن و اون وقت میتونیم تحلیل خوبی داشته باشیم که چقدر این واکسن امید. ممنونم. آقای غفاری، محقق همگیر شناسی از آکسفورد اینجا در بریتانیا با ما. تصاویر زنده داریم از تل آویو در اسرائیل. تعدادی از مخالفان رئیس جمهوری اسرائیل در نزدیکی محل سکونت او جمع شدن. میدونید که هر شنبه تقریبا این مخالفان آقای نتانیاهو در بیرون خونه او جمع میشن و اعتراض میکنن در میدان معروف به میدان پاریس. دیروز آقای نتانیاهو در کنست یا مجلس اسرائیل تلاش کرد که با وضع قانونی محدودیت‌های جدیدی اعمال بکنه تا شاید از شمار معترضانی که به جلوی خونش میان کم بکنه، ولی به نظر نمیاد که موفق شده باشه. واژه لاکچری رو معمولا برای هتل و ماشین و خونه به کار میبرن، اما چند سالی که دامنه استفاده از این واژه گسترده تر شده و اینجا و اونجا عبارت‌های مدرسه لاکچری و دانشجوی لاکچری هم به گوش میخوره. امشب در زیر ذره‌بین میپرسیم سر و کله واژه لاکچری کی، کجا و چرا به نظام آموزشی ایران راه پیدا کرد. بچه که بودیم خیلی‌ها بهمون میگفتن اگه میخواید موفق و پولدار بشید 2 تا راه دارید، یا دانشگاه یا کسب و کار. حالا اگه از طبقه متوسط یا فرودست باشید و با توجه به شرایط اقتصادی حال حاضر ایران روی دومی که نمیشه خیلی حساب کرد. اما چند سالی که انگار راه رسیدن به مدارج عالی و دانشگاه هم مال از ما بهترونه. آماری که همین چند روز پیش منتشر شد نشون میده فقط 5% نفرات برتر کنکور امسال از مدارس دولتی بودن، یا پارسال از 5 نفر اول رتبه‌های کنکور رشته‌های انسانی و تجربی و ریاضی هیچ کدوم از مدارس دولتی نبودن. اما اگه لنز دوربین رو یکم بازتر کنیم باز هم وضعیت مشابهه. 70% رتبه‌های برتر کنکور سمپادیان یا همون استعدادهای درخشان. 14% غیر دولتی‌ها و 13% نمونه دولتی هستند و خود دولتی‌ها 0. یک نکته دیگه این که 66% نفرات برتر کنکور ساکن تهرانن. بعضی‌ها میگن این نشان نابرابری آموزشیه. عده‌ای اما اعتقاد دارن که نفرات برتر کنکور با استعدادترن و ربطی به دولتی و غیر دولتی نداره. به عنوان مثال شما وقتی که دانش آموزان رو بر اساس طبقه های اقتصادی اجتماعیشون جدا میکنید، خب با سلول طبقات اجتماعی اتفاق میفته، به خاطر اینکه اینا با این برخورداری های بهتر و امکانات بهتر و معلمان بهتر میتونن کد رشته های بهتر قبول بشن، دسترسی به دانشگاه های با کیفیت پیدا بکنن و طبقه اجتماعی خودشون رو تکرار کنن. بعضی میگن نابرابری آموزشی باز تولید میشه، یعنی اگر شما از بچگی در معرض آموزش بهتری قرار بگیرید احتمال اینکه در آینده رتبه بالاتری تو کنکور بیارید هم بیشتره. آموزش بهتر البته با هزینه بیشتر هم ارتباط مستقیم داره. این نمودار که الان میبینید نسبت هزینه روی آموزش دولت‌ها به تولید ناخالص داخلیشون رو نشون میده. میانگین جهانی چیزی حدود 4.8%. دانمارک نزدیک 8% و اول اون بالا ایستاده. مثلا عربستان، اسرائیل و استرالیا هم از میانگین جهانی بالاترن. ایران با 2.3% پشت کشورهایی مثل پاکستان و هند. این روند کمتر خرج کردن برای آموزش در ایران از سال 86 سرعت گرفته و سال 98 تقریباً نصف شده. من خودم جزو کسایی بودم که کلاً با تأسیس مدارس غیر انتفاعی عرض کردم مخالف بودم. اما خودم اومدم مدرسه غیر انتفاعی به عنوان مؤسس. چرا؟ به دلیل اینکه پسرم میخواست سال 6 بره رشته ریاضی بود، بره علوم انسانی. ما دنبال یه مدرسه میگشتیم که نه نظر درس خوب باشه، نظر محیطی سالم باشه. پیدا نکردیم تو تهران. باورتون نمیشه. اگه وضع مالی خانواده خوب باشه بعیده که بچه‌هاشون رو مدرسه دولتی بفرستن. البته همون مدارس دولتی که طبق قانون باید
رایگان باشن هم کاملا رایگان نیستند. رئیس سازمان مدارس غیر دولتی گفته که حد اکثر شهریه برای مدارس ابتدایی 9,400,000 تومان و برای خود دوره اول متوسطه حدود 11 میلیون تومانه. البته یه سری مدارس هم هستن که شهریه‌شون تا 50 میلیون تومان در سال هم میرسه. بعضی از این مدارس از کلاس‌های کنکور تا حتی اردوی خارج از کشور هم دارن. به اینها مدارس خاص یا غیر انتفاعی لاکچری میگن. پارسال نزدیک به 14 میلیون دانش آموز در کشور سرشماری شدند. همونطور که در این نمودار هم می‌بینید بیش از 88% تو مدارس دولتی درس می‌خونن و نزدیک به 12% اون نمودار قرمز تو مدارس غیر دولتی هستند. گردش مالی شهریه مدارس غیر انتفاعی به بالای 9 تریلیون تومان میرسه. این در حالیه که کل بودجه آموزش و پرورش ایران در سال 97 حدود 36 تریلیون تومان بوده. 2 نفر حالا ایشون که مسئولم هستن. نه شما هم الان مسئولید دیگه. نه من هیچ مسئولیتی شورای عالی آموزش پرورش مسئولیتی نیست. من نماینده به اصطلاح 3 تا فرهنگستانا هستم طبق خب در هر صورت عضو شورا. نه این عضو شورا هستم اما مسئولیتی ندارم. چون سوالی که شما دارین میفرمایید سوال خود منم هست که چرا 40 سال بعد از انقلاب. البته همه اینا رو من این فرمایش رو شکست جمهوری اسلامی در حوزه آموزش پرورش دقیقاً این چیزی شک دار همه درش معتقدن و متفق. بر اساس آمار سال تحصیلی 95-96 حدود 4,5 میلیون دانشجو داشتیم. به گفته معاون آموزشی وزارت علوم حدود 50% از اینها در دانشگاه‌های غیر دولتی مشغول به تحصیل بودند. یعنی تکلیف 50% که کاملا مشخصه برای تحصیل پول پرداخت میکنن. اما اگر دانشجویان دولتی رو هم که برای تحصیل پول پرداخت میکنن به این آمار اضافه کنیم میشه 85%. دانشجویان کشور با پرداخت پول تحصیل میکنند. با یه حساب ساده از 4,400,000 دانشجو فقط 660,000 تاشون از تحصیل رایگان برخوردارن. اصل 30 قانون اساسی جمهوری اسلامی میگه دولت موظف وسایل تحصیلات عالی رو تا سرحد خودکفایی به طور رایگان گسترش بده. حالا جمهوری اسلامی اما عکس این رو پیش گرفته و بر اساس آمار وزارت علوم نسبت بخش رایگان به شهریه‌ای هر سال از سال پیش کمتر شده. آموزش و پرورش و تعلیم و تربیت عمومی کشور هدفهایی دارد، دنبال هدفهایی میگرده. این هدفها چیست؟ این هدفها عیناً همون هدفهای نظام اسلامی است. اگه چند سال پیش یه دانش آموز با استعداد از طبقه فرودست میتونست با کسب رتبه خوب در کنکور و استفاده از آموزش رایگان مارپیچ موفقیت رو پله پله طی کنه تا به مدارج بالاتر برسه و احتمالاً برخلاف والدینش طعم زندگی شیرین‌تر بچشه، حالا اون فرد با استعداد از پیش بازی رو به طبقه‌ای که پول و راند در اختیار داره باخته. انقلاب اقتصادی در آموزش ایران مثل انقلاب فرهنگی اوایل انقلاب پویندگی اجتماعی رو کمتر، موجب تقویت هرچه بیشتر طبقه حاکم و شکاف بین پولدار و فقیر شده. شکافی که هر روز به نفع ژن‌های خوب عمیق‌تر میشه. انتظار میره امروز تا ساعتی دیگه دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا امی کنی برت رو به عنوان نامزد پیشنهادی برای عضویت در دیوان عالی آمریکا معرفی کنه. خانم برت 48 سالشه و ترامپ در سال 2017 او رو به عنوان قاضی فدرال دادگاه استیناف حوزه هفتم ایالات متحده انتخاب کرده بود. خانم برت دیدگاه‌های محافظه‌کارانه داره و اگر انتخاب بشه تعداد قضات محافظه‌کار در دیوان عالی آمریکا به 6 نفر میرسه. بیژن کیان کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی کالیفرنیا با ماست. آقای کیان، سابقه داشته که بعضی اوقات انتخابات آمریکا جنجالی داشته و رفته به دیوان عالی. الان اگر این تعداد قضات محافظه‌کار و لیبرال به شکلی بشه که 6 نفرشون محافظه‌کار و 3 نفرشون لیبرال باشه، این نگرانی رو ندارید آیا که اگر پرونده انتخابات آمریکا به دیوان عالی بره ممکنه در قضاوت قضات این دیوان خلل ایجاد کنه؟ نه، این نگرانی رو من ندارم و به باور من خانم برت هم برابر همه اصول قضاوت عمل خواهند کرد و من پیش بینی میکنم که ایشان هم حامیان خودشان رو و هم منتقدین خودشان رو دچار تعجب خواهند کرد. احتمالش خیلی بالا هست، این اولین بار نیست. ببینید آقای گورسیچ، قاضی گورسیچ همین رفتار داشتن، قاضی القضات آقای جان رابرتس همین رفتار داشتن. بنابراین این که انتظار داشته باشیم که عقاید شخصی یک قاضی در دیوان عالی حاکم بر تصمیمات او در قبال دعاوی باشد منطقی نیست.
فکر میکنید اینی که اشاره کرد نکته جالبی است، چون خیلی ها دارن سعی میکنن که قضات دیوان عالی رو بگن فلانی لیبرال هست، فلانی محافظه‌کار هست. البته خب نتیجه رأی هاشون نشون میده که گرایششون به کدوم طرف است، اما در مقایسه با سیاستمداران، کسانی که در سنا و کنگره و دولت هستن، معمولا قضات خیلی نشون نمیدن اون گرایش سیاسیشون رو. درست میگم؟ خب نبایدم نشون بدم. ببینید، قانونگذاری کار دیوان عالی کشور نیست. قانونگذاری در کنگره انجام می شود، ولی گروه هایی که مقاصد خاصی رو دنبال می کنند از هر دو طرف، به جایی که به کنگره بروند و قوانین رو عوض بکنن، از قضات انتظار دارن که آنها به جای قانونگذار عمل بکنن و این اتفاق همیشه مورد بحث بوده که آیا قضات وظیفهشون قانونگذاری است یا یک خوانش دقیق از نص صریح قانون اساسی. خانم بارت از دسته است که معتقد است که فقط بایستی قانون اساسی را خواند و دنبال کرد، نه اینکه آن را به صورت خاصی ترجمه کرد. به پیش بینی من ایشان همین روند رو دنبال خواهند کرد. ممنونم از شما. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی با ما. باز هم تصاویر زنده داریم از اسرائیل. اورشلیم که به اشتباه دفعه پیش گفتم تل آویو، اورشلیم هست پایتخت رسمی اسرائیل. روبروی دفتر نخست وزیر در خیابان پاریس، از 13 هفته پیش به این ور مخالفان آقای نتانیاهو جلوی خونه او هر هفته تظاهرات کردند. یک نرم افزار آموزشی رانندگی به فارسی در سوئد به جمع‌آوری اطلاعات حساس از جمله ضبط مکالمات، دسترسی به فهرست افراد مرتبط و ایمیل و حتی دوربین موبایل از ایرانیان می‌پرداخته و احتمال میره که کارش جاسوسی از ایرانی‌ها بوده باشه. پلیس سوئد در حال بررسی این موضوع. شیرین شمس، فعال سیاسی از استکهلم با ماست. خانم شمس، ماجرا از چه قراره؟ خب متاسفانه ارتباط ما با خانم شمس دچار مشکل است. اگر بتونیم دوباره به او باز خواهیم گشت. اما یک خبر فوتبالی که البته سیاسی هم میتونه باشه. زیا سبع، فوتبالیست اسرائیلی، به تیم النصر امارات پیوسته. نکته جالبش اینه که اگر لیگ قهرمانان آسیا النصر با تیم ایرانی یا کشورهای دیگه‌ای که اسرائیل رو به رسمیت نمیشناسن همگروه بشه، معلوم نیست که نتیجه کار چه میشه. همکارم احسان اکبری از تیم ورزش ایران اینترنشنال اینجا با ماست. احسان، این آقا پاسپورت اسرائیلی داره، حالا فقط ایران نیست، یه سری کشورهای دیگه منطقه هم هستن که اسرائیل به رسمیت نمیشناسن، مثل عربستان. اگر قرار باشه مثلا امارات با یه تیم ایرانی مسابقه بده یا با عربستان، چه باید بشه وضعیت؟ ببین فرداد، سال گذشته 13 مهر سال گذشته عربستان سعودی اومد یه خط شکنی کرد. اومدن رفتن تو کرانه غربی با تیم ملی فلسطین بازی کردن. یه بازی که خیلی جنجالی شد. 8000 تا تماشاگر بیشتر نمیتونستن برن، ولی 20000 نفر استقبال خیلی خوبی شد. از اون طرف مثلا حماس یا جهاد اسلامی خیلی اعتراض کردن نسبت به اون بازی. یعنی حتی کشورهایی مثل ایران یا عربستان حتی با تیم ملی فلسطین هم مشکل دارن، به خاطر اینکه تعدادی از بازیکنای تیم ملی فلسطین پاسپورت حالا متولد کشور اسرائیل هستن و خب این خیلی مشکل ساز شده. چند تاشون درخواست دادن که حتی همگروه نشن با فلسطین. الان این یه چالش جدید میتونه باشه برای فوتبال آسیا. حالا النصر فعلا تو لیگ قهرمانان آسیا نیست، اما اگه این روند ادامه داشته باشه میتونم بگم مثلا تیم‌های بزرگتر مثل العین یا الجزیره یا شعب الاهلی اینا بیان بازیکن اسرائیلی بخرن که احتمالش خیلی زیاده، مثل همین هافک گران قیمت و حالا خیلی گلزنی که الان تیم النصر خریده. اون موقع ممکنه یه چالش جدی بشه واسه تیم‌های دیگه با سفر این بازیکن به اون کشورها. حالا ببینیم چی میشه در ادامه. ولی خب من یه برگردم به عقب، همین فلسطینی که اشاره کردم، این نکته جالب، مثلا سال 2014 تیم ملی ایران قرار بود که بازی دوستانه با فلسطین انجام بده. فلسطینی‌ها یک دو روز قبل از اینکه سفر کنن بیرون همه هماهنگی انجام شد، یهویی سفر رو لغو کردن، به جای ایران رفتن امارات، از امارات رفتن استرالیا. اون موقع دلیلش اعلام نشد، ولی بعداً مشخص شد که 6 یا 7 بازیکن تیم ملی فلسطین اصالت اسرائیلی داشتن و به خاطر داشتن پاسپورت اسرائیلی حالا مجوز سفر به ایران نگرفتن. یعنی ما حتی این مشکلات رو هم با فلسطینی ها هم داریم، نه تنها بازیکن اسرائیلی. این مشکل حتی با عربستان و مالزی که مقر کنفدراسیون فوتبال آسیا هم حتی اونها هم حاضر نیستن برن با تیم ملی فلسطین تو فلسطین بازی کنن. ممنونم از تو احسان اکبری، همکارم از تیم ورزش ایران اینترنشنال. ارتباط ما دوباره با خانم شیرین شمس، فعال سیاسی از استکهلم برقرار شده. خانم شمس، فرصت کوتاهی داریم، اگه ممکنه بفرمایید که چه اتفاقی افتاده، این برنامه جاسوسی که ازش حرف میزنن داستانش از چه قراره؟
بله، همونطور که اشاره کردید این یک اپلیکیشنی بود که ظاهرا کمک می‌کرده به ایرانیایی که میخوان امتحان تئوری رانندگی رو به فارسی بدن، ولی در واقع یه نرم افزار جاسوسی حرفه‌ای بوده که امکان دسترسی به عکس‌ها، فیلم‌ها، مکان شخص، ضبط مکالمات تلفنی و حتی سایت‌هایی که فرد بازدید می‌کرده اونها اس‌ام‌اس‌ها و رمز عبور رو داشته و به یک سرور خارج از کشور منتقل می‌کرده. با توجه به اینکه سپو پلیس امنیتی سوئد وارد این قضیه شده، خب معلوم میشه اهمیت این قضیه چقدر بالا هستش و نیروهای امنیتی سوئد اعلام کردند که سه دولت و حکومت از جمله ایران، جمهوری اسلامی جزء سه دولتی هستند که وسیع‌ترین فعالیت‌های جاسوسی رو در کشور سوئد دارن و اینجا جا داره اشاره بکنم که این بی‌دلیل هم نیست، به خاطر که کشور سوئد بله یکی از کشورهایی هست که فعالیت اپوزیسیون جمهوری اسلامی در اون بسیار بالا هست، به خصوص شهر استکهلم سوئد و این مسئله تازه‌ای نیست، جدید نیست که بگیم جمهوری اسلامی به تازگی شروع به جاسوسی کرده. نمونه‌های از این قبیل بوده. سال گذشته یک مرد 46 ساله رو دادستان سوئد متهم کرد به جاسوسی، دانشجوی دختری که رسانه‌ای شد نیروهای امنیتی اون رو به گرو گرفته بودند که با نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی فعالیت بکنه. اینها از دست اقدامات جمهوری است که جمهوری اسلامی هست که انجام میده در کشور سوئد. شیرین شمس، فعال سیاسی از استکهلم سوئد، ممنونم از شما و ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا، بدرود.